سلام خدمت مخاطبین عزیز فوتبال 360، خیلی خوشحالیم که بازم به فرصت نصیب ما شد و در مصاحبه این قسمت از فوتبال 360 با ژوز مورایس، سرمربی موفق تیم سپاهان، چهره ناماشنا و فوق‌العاده صاحب نامی در عرصه فوتبال اروپا صحبت خواهیم کرد. سعی میکنیم کل اتفاقاتی که تو این دو سال براش رخ داده و کل کریر واقعا درخشانی که داشته رو با هم دیگه مرور بکنیم. با ما همراه باشید. امیدواریم که از این مصاحبه که من با آقای مورایس انگلیسی انجام میدم بعد صدا گذاری میکنیم و تقدیمتون میکنیم لذت ببرید. Hello, Mr. Morais. سلام آقای مورایس. باعث افتخار و خوشحالیه که میتونیم با هم گفتگو کنیم. Thank you very much. خیلی ممنونم. باعث افتخار و خوشحالی منه که این فرصت رو دارم توی برنامه شرکت کنم، چون شنیدم هم محتوای خیلی پرشماری داری و هم محتوای خیلی خوبی برای فوتبالیستای ایرانی فراهم می‌کنی. Surely it's my pleasure. خیلی لطف داری. جوز، ورود چهره‌های شناخته شده مثل تو به فوتبال ایران خب اتفاق ویژه‌ای بود، اونم توی فوتبال پرحاشیه ایران که همیشه پر از جنجال و دعوا بوده. حضور یه مربیای با کیفیت مثل خودت باعث شده لیگ ما از نظر فنی و تاکتیکی پیشرفت کنه و البته توی این دو سال کورس‌های قهرمانی بسیار نزدیکی داشته باشیم. اینو در واقع تا حدی مدیون توییم. Well, thank you very much for the appreciation first. ببین اول بذار بابت این تعریف ازت تشکر کنم. بله درسته، کورس های قهرمانی تو این دو فصل فشرده بوده. درباره پیشرفت لیگ و بقیه مربیا، من اینجا فهمیدم که لیگ ایران لیگ ساده ای نیست. جنجال و درگیری توی همه لیگا وجود داره، ولی خب اینجا شما امکانات فنی و تجهیزاتی رو که بعضی لیگای دیگه دارن و ندارید. این یه واقعیت. امیدوارم فکری به حال اینجور تصمیمات بشه، حداقل این پیشرفتیه که انتظار داریم تو سالهای آینده حاصل بشه. مثلا مهمه که تکنولوژی VAR بیاد تو لیگ ایران، مهمه که مردم احساس کنن تصمیمایی که داره گرفته میشه عادلانه و منصفانه است. جاده، تو سرتاسر دنیا کارنامه پرباری داشتی، از پرتغال، ایتالیا و اسپانیا و انگلیس گرفته تا عربستان و کره جنوبی. سعودی عربیا اند ساوت کوریا. I would love to talk. خیلی من دوست دارم در مورد همشون باهات صحبت کنم و حتما به وقتش سوالامو درباره دوران درخشانت میپرسم. اما بذار اول بریم سراغ بخش اخیر دوران کاریت، یعنی دو سالی که اینجا توی ایران کار کردی. تو داری سومین فصلت رو در ایران و با سپاهان شروع میکنی. نمیدونم خودت میدونی یا نه، اما هیچ سرمربی چه ایرانی چه خارجی در این مدت بیش از دو سال توی باشگاه دووم نیاورده و تو تنها کسی هستی که سومین فصل پیاپی تو با یه باشگاه شروع میکنی. I didn't know about it. نه راستش اینو نمیدونستم. البته نمیتونم بگم به این آمار افتخار میکنم، چون به نظرم تو هر لیگی اگه میخواید کیفیت بالاتری داشته باشید و مربی نقش پررنگتری تو کیفیت تیم داشته باشه و باعث پیشرفت بازیکن ها بشه، ثبات قطعا خیلی تعیین کننده است. البته اینم میفهمم که تو بعضی از کشورها به خاطر بعضی مشکلات و رفتارها و تصمیم گیری های احساسی شاید حفظ این ثبات خیلی سخت تره. اگه هر فصل و هر فصل دنبال تغییر باشین، باشگاه شاید بتونه رقابت کنه، اما هیچ وقت نمیتونه یه سازمان با ثبات درست کنه و تمام جنبه های فوتبال رو پوشش بده. انگیزه خودت از موندن تو ایران و سپاهان چیه؟ یه دورهایی بحث بود که استعفا کردی و قرار نیست دیگه بمونی، ولی در نهایت موندی. خب راستش مربیگری توی سپاهان شغل خیلی جالبیه، چون خصوصا به خاطر سه نفر که نمیخوام ازشون اسم ببرم، اما گمونم خودشون منظورم رو بگیرن. این سه نفر طوری باشگاه رو اداره میکنن که مجموعه ای از ارزش ها به سپاهان واقعا داره حاکم میشه. به جای اینکه صرفا نقش یه مدیر خشک و خالی رو ایفا کنن، باشگاه رو با ارزش هایی اداره میکنن که به جامعه خود اصفهان هم خدمت کنن، تا در آینده هم بازیکن ها با همین ارزش ها تربیت بشن. اینا برای آموزش مردم به نظرم خیلی مهمه.
میدونیم که وجهه فوتبالیستا چقدر توی جامعه اون هست جوان و در حال رشد تاثیرگذاره. این یه چیز مشخصیه، همچین طرز تفکریه که باعث میشه منم دوست داشته باشم بخشی از این پروژه باشم. Interest in being part of this project about going به موندن و رفتن و استعفا هم اشاره کردی. این قضیهش فرق داره، این بیشتر به احساسات من بستگی داره و گاهی هم من باید مدیریتشون کنم و محیط و شرایط و فرهنگ اینجا رو بهتر بشناسم. تو بعضی از مقاطع واقعا برام سخت بود که بعضی موضوعات رو هضم کنم، واسه همینم به خودم میگفتم اگه کمکی از دستم بر نمیاد با کدوم انگیزه و کدوم دلیل باید بمونم اینجا. واقعا If I don't see the values that I've... اگه ارزشایی که به نظرم مهمه جایی توی تیم نداشته باشه، منظورم فقط مسائل فوتبالی نیست، موضوعات اجتماعی هم هست، این ارزش ها انقدر برام اهمیت دارن که یه وقتایی به خودم میگم اگه وضعیت روی این روال و بر مبنای این ارزش ها نباشه خب بهتره استعفا بدم. من تصمیم گرفتم بمونم و دلیلش اون افراد به خصوص بودن که اصرار داشتن توی تیم بمونم. اون سه نفر هنوز تو باشگاه هستن؟ بله هنوز هم هستن. دلیل اصلی موندنم اصلا اونا بودن و دلیل دیگه‌اش این بود که باید ذهنیتمو عوض می‌کردم و از خودم می‌پرسیدم اصلا مگه من کیم که تصور می‌کنم توی این دنیا حق همیشه با منه؟ اما به حق بودن و ناحق بودن همه چیز نیست. آدم باید همیشه دنبال چالش باشه، چون کسی نیست که درگیر چالش نباشه. روزی نیست که ما آدما با چالش مواجه نشیم. من موندم چون دلم می‌خواست و نمیگم چون میخواستم یه الگو باشم، اما دوست داشتم شرایط رو بهتر درک کنم و کاری کنم که تغییر بالاخره یه روزی عملی بشه. پاپس نکشیدم و گفتم شاید این وظیفه منه که یه قدم فراتر بذارم تا از چالشی که پیش رومه قوی تر باشم و بهش غلبه بکنم. بحث تغییر و تحول شد. خب سپاهان به زودی باید توی لیگ نخبگان بازی کنه. این مدت چند تغییر ناخواسته داشتی؟ شهریار مغانلو، امید نورافکن، فرشاد احمدزاده و رامین رضایان از دست دادید، اما بازیکنان خوبی هم جذب کردید. میلاد زکیپور. ها آره، میلاد زکیپور هم هست. بهم گفت رئیس اگه تو این مسابقه شرکت کردی یادت نره اسمم رو. جدی؟ میلاد گفت آره، واسه همین اسمشو آوردم. یادم رفت بهش اشاره کنم. به نظرم میلاد خیلی پسر خوبیه. این بازیکنان رو از دست دادید، اما از اون طرف چند تا بازیکن جوان و مستعد گرفتید. جواد آقای پور، محبی، حزباوی. از عملکرد این فصل تیم تو پنجره نقل و انتقالات راضی هستی؟ فکر میکنم که آره هستم. من معمولا با داشته هام راضیم، مخصوصا از کسایی که حاضر میشن بیان با هم کار کنن. اگه بتونیم نفرات بیشتری داشته باشیم که چیزی به ترکیب فعلیمون اضافه کنن، قطعاً از جذبشون استقبال میکنم. یادمون نره ما امثال رضا شکاری رو داریم که جوون و با استعداد، یا آریا یوسفی که اونم جوون بسیار آینده داریه، و البته محمد کریمی رو هم داریم. کاپیتانتون. آره کاپیتانمون که بازیکن مستعدی از نظر هوش و توان ذهنی فوق‌العاده است، و حتی دروازه‌بانمون نیما هم با استعداده. به نظرم در کنار پیام میتونه شماره یک آینده تیم ملی باشه حتی. جواد حسین نژاد چی؟ جواد حسین نژاد دلم میخواست لااقل یه فصل دیگه با ما بمونه، اما متاسفانه این اتفاق نمیفته و فکر کنم که از سپاه هم میره. ولی آره اگه میموند یکی دیگه از استعدادهای تیممون بود. میشه گفت اون مستعدترین بازیکنیه که تو ایران باهاش کار کردی؟ بله بله، از نظر تصمیم گیری و اثرگذاری روی بازی واقعا مستعده. الان یه دفاراست داره به تیم اضافه میشه به اسم فلامرزی، اونم یه دفاراست جوونه که واقعا آینده داره، یا یه هافبک دیگه که فقط 17 سالشه. 17؟ یس، عباس حبیبی. آره عباس حبیبی، اونم گزینه خیلی جالبیه واسه آینده. ایران اصلا کشور کم استعدادی نیست. به جواد حسین نژاد هم خودت بازی دادی و کلا این مدت به بازیکن‌های جوان زیاد میدون دادی. یس اند دیس ایز درسته، و خیلی خوشحالم که از این بازیکن‌ها استفاده کردم. نکته اینه که میتونن انرژی تازه‌ای به تیم تزریق کنن و یه جورایی میتونن تلنگری باشن برای بازیکنایی که سن و سال بیشتری دارن و پخته ترن. وقتی این جوانای آینده دار به تیم اضافه میشن، با خودشون یه انرژی و ذهنیت متفاوتی به تیم میارن، یه جور بلند پروازی برای پیشرفت و بهتر شدن. بازیکنای پخته تر و سطح بالاتر نباید پیش خودشون بگن ما که دیگه کاری واسه انجام دادن نداریم. اونا هم باید پیشرفت کنن که تأثیر مثبتی روی این بازیکنای جوان بذارن.
وگرنه این جوونا جاشون رو توی تیم میگیرن. وقتی یه بازیکن جوون نقش پررنگتری از شما توی تیم داره، یعنی عملا کار تمومه. اصلا دلت نمیخواد همچین اتفاقی بیفته. یه بازیکن رو میشناسم که همیشه همچین ذهنیتی داشت و اون کریستیانو بود. مثلا یه بازیکن جوون مثل موراتا داشت به تیم بزرگسالان اضافه میشد و دوست داشت مثل کریستیانو باشه. وقتی موراتا به تیم اصلی رئال مادرید اضافه شد، با خودش یه اراده و انرژی تازه‌ای آورد. هر روز تمام توانش رو توی تمرین‌ها می‌ذاشت و الگوش رونالدوی بود که هیچ روزی رو بی‌خیال تهی نمی‌کرد. هر روز از جونش مایه می‌ذاشت. با نحوه تمرین کردنش و نظمی که توی تغذیه‌اش داشت، الگوی بقیه شده بود. با رفتارش الگوی بقیه بود. فوتبال رو جدی می‌گرفت. جوری که توی زمین بازی رو برامون در می‌آورد. وقتی نسل جدید شادابیشون رو به تیم میارن، بزرگترا هم به خودشون میان. برای همینه که اضافه کردن مهرهای جوان به یه تیم با تجربه به نظرم خیلی مهمه. دلت برای شهریار مغانلو که بهترین گلزن دو فصل اخیرتون بوده تنگ نمیشه؟ حالا کی قراره گلتون رو بزنه؟ خب فقط یه نفر هست که اگه هر روز نبینمش دلم براش تنگ میشه. کی؟ و شهریار مغانلو نیست البته. شهریار مغانلو خیلی بازیکن خوبیه. من همیشه دلم برای کسایی تنگ میشه که همکارم هستن و انرژی و روحیه مثبتی به تیم اضافه میکنن. شهریارم قطعا یکی از این بازیکن هست. و اون بازیکنی که هر روز دلت براش تنگ میشه کیه؟ کاش میتونست برام بازی کنه ولی بازیکن نیست. عجب جواب عاشقانه ای. خب شهیدا که پیشته، قاعدتا نباید دلتنگش بشی. الان آره. اما وقتی نباشه دلم براش تنگ میشه. پرسیدی الان که شهریار نیست دلتنگش میشیم یا نه؟ خب کنارته. آره ولی یه وقتایی نیست. وقتی برای بازی سفر میکنیم، الان مثلا 12 روز رفته بودیم اردو و کنارم نبود. حالا اونم میاد اینجا و باهاش صحبت میکنه. حتما. اصلا همین وقت هست که دلمون واسه عزیزانمون تنگ میشه. بحث شهریار شد. اون یکی از بازیکنهای خوبی بود که روحیه مثبتی به تیم می آورد. اوایل کمی درباره کیفیت عملکردش با هم دعوا داشتیم. خیلی باهاش صحبت کردیم. هوگو آلمیدا یکی از اعضای کادر منه که اتفاقا مهاجم ملی پوشه. آره هوگو آلمیدا. ما یه برنامه چیدیم که کم کم برسه به اون سطحی که بعدتر ازش دیدیم. اگه یادتون باشه توی 6 ماه اولی که به سپاهان اومده بودیم، فکر کنم شهریار توی 15 بازی اول فقط 2 گل زد. توی 15 بازی باش بحث میکردم که عمل کرده توی تیم کافی نیست، آمارت اصلا تعریفی نداره، باید یه ذره بهتر از این چیزی که هستی باشی. یکم هم نه، خیلی بهتر از این باشی. اواسط فصل میخواستیم رو ترک کنه و گفتم اگه میخوای بری من مانعت نمیشم، اما توصیه‌ام اینه که اینجا بمونی و به تلاشت ادامه بدی. بجنگی. We will help you for sure. ما هم حتما کمکت میکنیم، اما باید قبول کنی سطح عملکردت راضی کننده نبوده. در حد بهترین مهاجم کشور بازی نکردی. توی 15 تا بازی فقط 2 گل زدی. خیلی کمه. زاویه دید و ذهنیتشو عوض کرد و یه جور دیگه تلاش کرد. تو همون فصل اول آقای گل شد. فصل قبلم هم همین مسیر رو رفت و آقای گل شد. سر تعداد گلای فصل قبلش یه مقداری با همدیگه چالش داشتیم. البته یکم کم آورد، چون توافق کرده بودیم بین 20 تا 25 تا گل بزنه، اما به این تعداد که می‌خواستیم نرسید. ولی واقعا میتونست بزنه، چون فرصت‌های زیادی داشت که بیشتر از 20 تا بزنه و به نظرم توی این لیگ یه مهاجم میتونه از مرز 20 گل رد بشه. این وضعیت شهریار بود. از حرفایی که درباره شهریار میزنم میشه فهمید که بازیکن محبوبی بود. نمیگم دلم براش تنگ میشه، چون خودش میخواست بره، میخواست خارج بازی کنه، میخواست یه قرارداد بهتری داشته باشه و شاید یه تکونی به زندگیش بده و چالش جدیدی رو شروع بکنه. البته که منم خیلی خوشحالم که تونستم بخشی از زندگیش باشم و بهش کمک کنم تا به خواسته هاش برسه. البته اینم بگم که از روند رشدش توی تیم ملی راضی نبودم. دلم میخواست موفق تر باشه اما نشد. امیدوارم یکی 2 سال دیگه بتونه توی تیم ملی هم کاری بکنه. الان توی یه لیگ با سردار رقابت میکنه و هر دو به لیگ امارات رفتن. با تارمی نمیتونه رقابت کنه، چون تارمی توی ایتالیا و سری آ بازی میکنه، ولی توی تیم ملی این دو نفر رقباشن.
باید دید ببینیم چی پیش میاد. رامین رضاییان چطور؟ معلومه که از نظر فوتبالی جای خالیش حس میشه، چون بازیکن با کیفیتی بود. مثلا روی ضربات آزاد تبحر داشت و خوب کاشته ها رو گل میکرد. بازیکن جاه طلبی بود و مدام دنبال موقعیت گلزنی میگشت. میگم دنبال موقعیت گلزنی بود چون فقط به فکر ساختن گل نبود. موقعیت سازی یه چیز دیگه است. گاهی دوست داشتم بیشتر موقعیت بسازه، اما خودش بیشتر دنبال این بود که بقیه توپو بهش بسپرن و توی موقعیت گلزنی قرارش بدن. البته هر از گاهی هم پاس گلای مهم میداد، ولی خب به عنوان یه بازیکن جای خالیش رو توی حوزه هایی که تاثیرگذار بود حس خواهیم کرد. در بقیه شرایط مثل تمرینات قطعا دوست داشتم درک متفاوتی از هم میداشتیم که بتونیم با همدلی و آرامش به کارمون ادامه بدیم. ولی خب هیچ وقت نمیتونم بگم که اصلا جای خالیش حس نمیشه، چون بازیکن خیلی خوبی بود، بازیکن مهمی بود. انصاف حکم میکنه که بگم بازیکن مهمی برای ما بود و جای خالی نقاط قوتش رو حس خواهیم کرد و قدردان کارهای مثبتی هستیم که برامون کرد. اوکی let's go back. خب بیا یکم به عقب برگردیم. ما تو فوتبالمون و خصوصا تو لیگمون کمتر مربی بزرگ و اسم رسم دار داشتیم. مثلا برانکو ایوانکوویچ بوده، استراماچونی دوره کوتاهی اومده، مصطفی دنیزلی و جان تاشک هم بودن. اینا معدود اسمای بزرگی بودن که به لیگ ایران اومدن. بگو اصلا چی شد که تصمیم گرفتی دوران حرفه‌ای تو ایران ادامه بدی؟ What came in your mind when you chose Iran to continue your career here? First that اول اینکه کشور جدیدی بود و از قبل چیز زیادی دربارش نمیدونستم و میدونستم چالش جدیدی در پیش دارم. دوم اینکه همیشه توی تاریخ درباره فرهنگ ایران خونده بودم. شنیده بودم که فرهنگ جالبی داره و غنای تاریخیش بالاست و خب اخیراً درباره مسائل سیاسی هم یه چیزایی شنیده بودم. راستش نسبت به این چالش دو دل بودم، اما کنجکاو بودم که بیام اینجا رو ببینم. درباره واقعیت ایران و چگونگی زندگی توی این کشور اطلاعات زیادی نداشتم، ولی خب در نهایت پیش خودم گفتم من یه مربی فوتبالم و هدفم اینه که توی فوتبال کار مهمی بکنم. با بازیکن‌ها کار میکنم و کمکشون میکنم پیشرفت کنم و یه قدم به جلو بردارن. مربیای بزرگ و نامداری که قبلا توی تیمای بزرگ کار کردن و لیگ‌های مطرح رو بردن به ندرت پیش میاد که توی بخش خاصی از دوران کاریشون حاضر بشن بیان ایران. و خب بعیده که ایران بتونه مطرح ترین مربی ها رو جذب کنه. مثلا قطعا کسی مثل مورینیو نمیاد اینجا کار کنه، قطعا کسی مثل گواردیولا هم نمیاد اینجا. For sure that Mourinho is not coming here. For sure that Guardiola is not coming here. البته شاید نشه گفت قطعا، اما خب قابل درکه اگه نخوان اینجا کار کنن. طبق معلومات و تجربیات من وقتی نمیشه از حضور چنین اشخاصی بهره برد، خوب میشه اگه تجربیاتشون رو به این کشور آورد. اینکه این جسارت رو داشته باشیم و بدون اینکه شناخت زیادی درباره اینجا داشته باشیم حاضر بشیم توی این کشور کار کنیم. من به خودم این فرصت رو دادم که با ایران آشنا بشم و با چالش‌هاش مواجه بشم. از مربی پرتغالی که به ایران اومدن مشورت گرفتی؟ مثلا نلو وینگادا، تونی اولیویرا یا حتی کارلوس کیروش، با هیچ کدومشون صحبت کردی؟ Yes, I spoke with because I'm a close friend of. آره، چون تونی دوست صمیمیمه باهاش صحبت کردم. من و نلو وینگادا و تونی با هم توی بنفیکا هم کار بودیم. و اینایی که گفتی نلو وینگادا هم مگه تو ایران کار کرده؟ آره ایران بوده. توی تیم ملی؟ In the national team in. آره تیم ملی، یه برهم توی تیم امید بود. آها تیم ملی. آره تونی هم توی تراکتور بود، باهاشون درباره کشور ایران صحبت کردم. اما سخت میشه ندیده یه کشور رو شناخت، واسه من که خیلی سخته. وقتی هم که میپرسی اکثرا جواب درست و جامعی به سوالات نمیدم. آره ولی اینجوریه، ولی اونجوریه. تصمیم گرفتم بیام چون چالش جدیدی بود. اول به اینجا سر زدم تا واقعیتش دستم بیاد. قبلش یه مدتی توی عربستان کار کرده بودم و با سبک زندگی و فرهنگش آشنا بودم. تصمیم گرفتم بیام چون پروژه جالبی جلوم گذاشتم. اولین چیزی که اینجا چشتو گرفت چی بود؟ یه اتفاقی که جای دیگه ندیده بودی؟ Well, culturally,
What I didn't see else. یه مسئله فرهنگی که واقعا اینجا ندیده بودم همین مراسم مربوط به امام حسین بود. جای دیگه اصلا به چشمم نخورده بود یه همچین مراسم مذهبی. ندیده بودم که رویدادهای مذهبی به تناوب اینجا برگزار بشه و واقعا به چشمم نخورده بود. یه غذاهایی هم بود که برای اولین بار مثل چی؟ مثلا قرمه سبزی. Like قرمه سبزی like this. مثلا یه غذایی هست که اسمشو نمیدونم، یه پودینگ، یه دسره که با گوشت درست میشه. یه دسری که با گوشت درست میشه؟ یه پودینگ زرده. بریونی رو که نمیگی. آه، خورشت ماست. خورشت ماست. خورشت ماست. خورشت ماست. آره آره، گمونم همینه. راستش اسمشو نمیدونم، اگه اسمشو میدونستم میگفتم، اما قبلا ندیده بودم دسر رو با گوشت درست کنن. این از اون غذاهای واقعا اصیل ایرانه. مگه خورشت ماست گوشت هم داره؟ شاید خورشت ماست نباشه، گوشت داره. خب میگن گوشت داره. توش گوشت داره و زرده، یه جورایی شبیه پودینگه. نمیدونستی خورش ماست؟ راستش من خیلی بد غذا، از بیشتر خوراکی خوشم نمیاد. از اون غذاهای اصیله، هیچ جای دیگه ندیدمش. یه بار تو اصفهان بریونی خوردم ولی هضمش خیلی اذیتم کرد. حالا که بحث هضم غذا شد، یه بار یادم خیلی سرفم گرفته بود، یه جور عجیبی سرما خورده بودم. رضا فتایی اومد گفت مربی یه سوپی هست که واسه سرما خوردگی عالیه. رفتیم یه کاسه سوپ گرفتیم، داغ بود اما حسابی چرب بود. نمیدونم اسمش چی بود ولی خاطره خیلی بدی بود. خاطره بدی بود؟ آره خیلی بد، ولی میگفتن خیلی غذای سالمیه. با مزه بود چون دیگه اصلا نتونستم حتی بهش لب بزنم. اول این تجربه منفی که تو ایران داشتی چی بود؟ تجربه منفی با... آره منفی، یکیشو بهت گفتم، همون سوپه. پس تجربه بدت همون سوپ بود. ولی توی فوتبال دوست داشتم زمینای فوتبال ایران استانداردتر باشه. مثلا توی رفسنجان شاید زمین خوب باشه، اما توی مسجد سلیمان قضیه کاملا فرق داره و کارو سخت میکنه. مثلا توی زمین شمس‌آذر توپ روی خط صاف حرکت نمیکنه، مدام پله میشه و مجبوری بلند بازی کنی، نمیتونی با کیفیت همیشگی بازی کنی. خب این تجربه بعد من توی ایران بود. تو اولین فصل در ایران فقط 4 هفته با قهرمانی فاصله داشتی، اما بعد از یه مساوی جلوی ملوان همه چی از هم پاشید. شعبانپور بلند توپو میفرسته، حالا داخل محوطه و گل تساوی رو میزنه ملوان. گل تساوی رو ملوان زد، بازی رو 1-1 میکنه. فکر کنم بارها و بارها به اون بازی فکر کردی. راستش نه اونقدر، شاید 2-3 بار یاد اون بازی افتاده باشم. البته قبل بازی خیلی بهش فکر کردم، عین بازی هم خیلی بهش فکر کردم، ولی بعدش حتی توی نشست خبری بعد بازی هم شرکت نکردم چون باید خودم رو به پرواز میرسوندم. اما خب فوتبال دیگه، باید متوجه باشیم که بعضی اتفاقا به دلایل مشخصی میفتن، همه چی تحت کنترل ما نیست. من میتونم بهت بگم دوست دارم قهرمان لیگ بشم، حرف درستی هم هست، اما اینکه قهرمان لیگ میشم یا نه نمیدونم. چی قراره پیش بیاد؟ نمیدونم چی ممکن بود پیش بیاد. نمیدونم. بله دلم میخواست برنده ی اون بازی بشیم، اتفاقا فرصتش رو هم داشتیم اما نشدیم. چرا باید همش دربارش فکر و خیال کنم؟ حالا فکر و خیال که نه، ولی به نظرم حسرتشو میخوری. حسرت؟ من فقط حسرت چیزیو میخورم که برای رسیدن بهش کیفیت لازمو داشته باشیم. احتمالاً کیفیت کافی برای بردن اون بازیو نداشتیم و در نهایت مساوی کردیم، اگرچه که فرصتهایی برای برنده شدنم داشتیم. من حس نمیکردم که جلوی ملوان بی انصافی یا بی عدالتی رخ داده باشه. به نظرم میتونستیم بهتر بازی کنیم، اما توی همون فصل یه
بازی بود که به نظرم هر کاری میشد انجام دادیم، اما تصمیمات منصفانه گرفته نشد. یه بازی قبل از ملوان تو خونه تراکتور یه پنالتی دادیم و بازی رو باختیم. اونجا هم موقعیت داشتیم بازی رو ببریم اما نبردیم و تصمیمات داوری هم بهمون کمکی نکرد، چون دو تا پنالتی واضح باید برام گرفته میشد که از چشم همه مخفی بود. پاسش برای نورافکن، یه پاس خوب برای مغانلو، موقعیت عالی برای شهریار مغانلو، توپ به بیرون رفته. بله، ضربه دروازه رو اعلام کرد اونجا اعتراض جلال الدین علی محمدی و کارت زرد برای او، معتقده که باید یه پنالتی هم برای سپاهان اعلام شد در این صحنه. تو فصل اول تو ایران خیلی کم پیش می اومد که درگیر حاشیه بشی. اتفاقا خیلی هم بابت مصاحبات از تعریف می شد، همیشه از بازیکنات و رقبا خوب می گفتی، ولی انگار از یه مقطعی متوجه شدی، یا شاید بهت گفتن که باید بیشتر پرخاش کنی، بیشتر اعتراض کنی و از حاشیه فراری نباشی. واقعا قضیه همین بود. بذار چند تا مثال بزنم. بعد از بازی پرسپولیس پیکان که خب پرسپولیس بی دردسر برنده شد، تو نشست خبری گفتی مشتبه حسینی که اون موقع مربی پیکان بود، چون قبلا دستیار یحیی گل محمدی بوده و با هم رفیقن، تیمش به پرسپولیس باخته. یا یه مثال دیگه، یه بار گفتی خیلی پیش میاد که داوری یا به نفع پرسپولیس باشه. خودت تصمیم گرفتی که بیشتر وارد حاشیه بشی یا بهت گفتن که بیشتر اعتراض کن؟ من عادت ندارم از قبل برای مصاحبه ها تمرین بکنم و همون لحظه حرفمو میزنم. فکر کنم منظورم این نبود که به خاطر این قضیه پیکان جلوی پرسپولیس بد بازی کرده. میدونید چی به نظرم غیر منصفانه بود؟ اینکه بازی تو ورزشگاه آزادی برگزار شد، نه تو خونه پیکان. نمیدونم دلش چی بود اما به نظرم عادلانه نبود. اون بازی جزء بازی‌های حساس ته فصل بود و نتیجهش تو سرنوشت لیگ خیلی تاثیر داشت. منصفانه نبود که مسابقه تو زمینی برگزار بشه که همه بازی‌های خونگی پرسپولیس اونجا برگزار میشه. اما تو مصاحبت به رفاقت دوتا سرمربی اشاره کردی، نه ورزشگاه خونگی پرسپولیس. آره شنیده بودم که دستیارش بوده. خب ببین، اگه این حرفو زدم الان پشیمونم. اگه من توی یه لیگ با مورینیو کار بکنم و تیمامو مقابل هم بازی داشته باشن، محاله به خاطر رفاقتم باهاش بازی رو وابدم. شاید برنده بشم، شایدم ببازم، اما اگه ببازم دلیلش رفاقتم نیست. به نظرم اینجا همه انقدر صداقت دارن که رقابت‌های لیگ سالم برگزار بشه. ممکنه هر از گاهی نتونم بازیکنامو جوری هدایت کنم که برنده بشیم. اگه این حرفو زدم، شاید توی اون لحظه احساس کردم خیلی اتفاقات منصفانه نبودن. شاید مثلا منظورت این بوده که به خاطر رفاقت بین مشتبه حسینی و یحیی گل محمدی، حسینی پذیرفته که بازی تو آزادی برگزار بشه. آره شاید، احتمالاً، اما درست یادم نیست. اون مربی حسینی بود، درسته؟ بله. الان که کمی بیشتر شناختمش، همچین نگاهی بهش ندارم. اینم بگم که آخر فصل فکر کنم جز اولین کسایی بودی که قهرمانی پرسپولیس رو بهشون تبریک گفتی و رسانه‌ها از این رفتار تمجید کردن. به نظرم کار درست این بود که بهشون تبریک بگم، چون پرسپولیس در طول فصل بهترین تیم بود. آره ما هم رقیب سرسختی بودیم، همیشه هم تو کورس بودیم، حتی توی مقطعی صدرنشین بودیم، اما اونا تو طول فصل ثبات داشتن و خیلی خوب کار کردن. اگه ما برنده لیگ می شدیم دستاورد بزرگی می شد، چون ما هم جوری بازی کردیم و جنگیدیم که شایستگی قهرمانی رو داشتیم. ولی خب اگه کل فصل رو لحاظ بکنیم، به نظرم احتمالاً پرسپولیس لیاقت قهرمانی رو داشت. قهرمانم که شدن. هرچند توی بعضی لحظات و بعضی تصمیمات داورا فکر میکنم انصاف رعایت نشد. چیزی که من میگفتم این بود که ما انگار تیم محبوبی نبودیم. سپاهان محبوب نبود، چون تصمیماتی که علیه ما گرفته میشد باعث میشد همچین احساسی داشته باشم. توی شرایط 50-50 تیم محبوبتر 1% مزیت داره و تصمیم در نهایت به نفعش گرفته میشه. ما این مزیت رو نداشتیم و البته نداریم.
نمیخوام مدام درباره این چیز و اون چیز غور بزنم، چون اعتراض کردن با راه حل پیدا کردن واقعا در تضاده. بهتر آدم گله کردن رو تموم کنه و دنبال راه حلی بره که وضعیت رو بهتر کنه. بعدم بیشتر درباره همکاریت با مورینیو صحبت میکنیم، اما مثل خود مورینیو تو مصاحبات جمله‌های فلسفی و بعضا طعنه‌آمیزی ازت میشنیدیم. بذار دو تاشو اصلا از رو برات بخونم. یه بار گفتی یه بطری جادویی داشتم و بین دو نیمه تقسیمش کردم که باعث شد ببری. A small bottle of magic in the dressing room and we use it to change the result in the second half. راستش ما یک بطری جادویی داشتیم در بین دو نیمه، اینجوری پخشش کردیم و تونستیم که نیمه دوم نتیجه رو عوض کنیم. یه بار دیگه هم گفتی من پسر خدام ولی این قدرت رو ندارم که نتیجه رو پیش بینی کنم. هر دوتاش هم فلسفیه هم طعنه آمیز و من که ازش لذت میبرم. نمیدونم مثل جمله های مورینیوه یا نه، اما سالها تجربیات و خاطرات مشترکی با هم داریم و اون تاثیر پررنگتری روی مربیگری من گذاشته. البته من مورینیو نیستم، باش فرق دارم و ارزش‌های فوتبالی خودم رو دارم. من احتمالاً مثل مورینیو جنجالی نیستم، چون یه جوری دیگه به مسائل نگاه میکنم. شاید فکر کنید فلسفیه، ولی خب حقیقت داره. ما همه فرزندان خداییم، اما حتی فرزندان خدا هم نمیتونن پیش بینی کنن. من با یه خانواده‌ای که نه پدرم بود نه مادرم بزرگ شدم، همیشه به صورت طبیعی تنبیه می‌شدم و خب به دلایلی حس می‌کردم که حتی بعضی وقتا به عنوانی که وقتی دارن تنبیه می‌کنن زمان برام تعیین می‌کردن برای غذا خوردن، حتی زمان به اندازه اونا زمان نداشتم. یادم وقتی می‌خواستی هوادارا رو دعوت به بخشش کنی درباره کودکی سختی که داشتی صحبت کردی، درباره ناپدری و نامادریت که خیلی تنبیهت میکردن، اما به طرفدارا گفتی که اونا رو بخشیدی و حتی این روزا از نامادریت مراقبت میکنی. از بخشش برامون بگو. به نظرم احساس خوشبختی خیلی به بخشش ربط داره. همدلی و صلح توی دنیا خیلی به بخشش ربط دارن. بخشندگی فضیلت مهمیه. بله درسته، من درباره زندگی شخصیم صحبت کردم. داستان زندگی من احتمالا مشابه زندگی خیلی هاست که الان دارن مصاحبه ما رو تماشا میکنن و میشنون. زندگی واقعا واقعا فوق‌العاده است، به شرطی که احساس خوشبختی و یکدلی داشته باشیم. فقط وقتی میتونیم احساس یکدلی کنیم که بقیه رو درک کنیم. ما آدم ها از جهاتی خیلی آسیب پذیریم، هممون اشتباه میکنیم، اما گاهی منصف نیستیم. اشتباه همیشه پیش میاد. بخشش یعنی همین. بخشش یعنی درک کردن رفتار طرف مقابل، طوری که واقعا درک کنی اونم به عنوان یه انسان با خصوصیات منحصر به فرد گاهی حق اشتباه داره، همون جور که من گاهی اشتباه میکنم. واسه همینه که باید ببخشیم. البته میفهمم که کار راحتی نیست، چون همه دوست دارن بهترین رفتار رو ببینن. خودت چه زمانی نامادری و ناپدری تو بخشیدی؟ راستش منم خیلی طول کشید تا ببخشمشون. خیلی ازش نگذشته، شاید 10 سال پیش. 10 سال پیش بخشیدشون؟ آره. چند سال آزارت میدادن؟ کل مدت بچگیت؟ آره فکر کنم تا جایی که گفتم دیگه طاقتم تموم شد. 18 سالم شده بود از خونه زدم بیرون، چون دیگه نمیتونستم تحمل بکنم. پس تموم این 18 سال. آره تا وقتی 18 سالم شد. اذیتت میکردن؟ در حد شکنجه بود یا؟ نه در حد شکنجه، نمیشه اسمشو شکنجه گذاشت چون به اون شدت نبود، ولی خب آدم توی اون سن هنوز بچه است و نوجوونه. الان از نامادریت مراقبت میکنی؟ چرا ازش مراقبت میکنم؟ با همون محبتی که اون زمان داشتم. همون محبت، چون عاشقشونم. بالاخره اونا هم از من مراقبت کردن، خیلی دوستشون داشتم، هرچند دلیل بعضی چیزا رو نمیفهمیدم، ولی
این تجربه باعث شد رشد کنم. خوشحالم که امروز همچین نگاهی به این مسئله دارم و تونستم ازشون بگذرم. ولی خب مسیر خیلی سختیه. مسیر واقعا سختیه. وقتی تو ترکیه بودی یه بیماری جدی برات پیش اومد و چیزی نمونده بود که جونتو از دست بدی. چه اتفاقی رو از سر گذروندی؟ خب ماجرا این بود که من به آنتالیا رفتم تا تیمو از سقوط نجات بدم. تیم توی اون مقطع خیلی تحت فشار بود. قبل بازی با فنرباخچه اون اتفاق افتاد و در نهایت 4-2 برنده شدیم. اما توی منطقه سقوط بودیم و قبلش توی جام حذفی به قونیه اسپور باخته بودیم. بازی توی خونه قونیه اسپور بود که اون موقع هم تیم خیلی خوبی داشت. ساموئل اتو یکی از بازیکنان بود و باهاش مشکل خورده بودم. وقتی به آنتالیا برگشتیم که برای بازی با گالاتاسرای آماده بشیم، هنوز نتیجه جام حذفی روی ذهنم سنگینی می‌کرد. تو قونیه باخته بودیم و از جام حذف شده بودیم. بازی بعدیمون هم بازی خیلی سختی بود و تیم اصلا حال روز خوبی نداشت. فکر کنم عین حرف زدن با بازیکن‌ها یه مش به دیوار زدم. میگفتم نباید اینطوری بازی کنیم و یه مش کوبیدم تو دیوار. وقتی به دیوار مش زدم، انگار این پشت یه چیزی پاره شد. تجربه سختی بود و هنوزم صحبت کردن ازش برام دردناک. اما پشت گردنم درد احساس کردم. دیگه نمیتونستم با صدای بلند حرف بزنم. بعد اینکه به دیوار مش زدی؟ بعد از اینکه به دیوار مش زدم. آها، یه چیزی پشت سرت حس کردی. آره دقیقاً. I had to go to the training and ناچار بودم برم سر تمرین و کارو پیش ببرم، چون داشتم بعضی چیزا رو تحلیل می‌کردم و خواسته های بخصوصی هستیم داشتم. می‌خواستم رویکرد و طرز فکرشون رو عوض کنن. خیلی پرخاشگر شده بودم. با پرخاش و تندی بیشتری حرف می‌زدم. وقتی این کارو کردم، یه دفعه صدام خیلی ضعیف شد و پایین اومد. اما بازیکن‌ها خیال کردن عمدن دارم آروم حرف می‌زنم که جو رو آروم کنم. جلسه رو خیلی زود تموم کردم و برگشتیم به زمین تمرین. خودم رو رسوندم به آشپزخونه که یه لیوان آب بخورم، چون یه دفعه بدجور سرم گیج رفت. یه لیوان آب گرفتم و کمی تو شکر ریختم و خوردم و برگشتم سر تمرین. اومدم سوت بزنم، تا توی زمین تمرین سوت زدم صداش یه جورای خیلی برام بلند بود، انگار 50 برابر حالت عادی بود. یه جورایی هول کرده بودم، نمیتونستم درست راه برم، اما تا آخر جلسه هر جوری بود خودم رو حفظ کردم. احساس میکردم باید اونجا بمونم. تمرین که تموم شد باید میرفتم نشست خبری، اما به دکتر گفتم نمیتونم تو نشست خبری حاضر بشم چون اصلا حالم خوب نیست. دکتر گفت بیا بریم بالا معاینت کنم. فکر کنم بعد از معاینه فشار خونم حدودا 19/16 بود. گفت یه مشکلی هست، یه آمپول بهم زد. منم چند بار مجبور شدم برم دستشویی و برگردم. بعد از آمپول گفت بهتره بری خونه استراحت کنی. گفتم دکتر نمیتونم برم خونه، چون هیچ وقت حالم اینجوری نبوده. کلم داره میترکه، خیلی داره به سرم فشار میاد. گفت خیلی خوب، اگه اینطوریه که الان زنگ میزنم آمبولانس. زنگ زد آمبولانس، آمبولانس اومد، منو گذاشتن تو آمبولانس و تا راه افتادیم احساس کردم سرم داره تکون میخوره. داد زدم، گفتم وایسا وایسا. آمبولانس رو نگه داشتن و سر منو یه جوری فیکس کردن. بعد توی بیمارستان که معاینه‌ام کردن گفتن مغزم به یه مشکلی خورده. اما ساعت از 11 شب گذشته بود که تازه فهمیدم ماجرا چیه. یه جراح مغز و اعصاب اومد باهم صحبت کرد. ازم پرسید میدونی چی ممکنه پیش بیاد؟ من هنوز هوشیار بودم. آها، اون موقع هوشیار بودی؟ آره هوشیار بودم. پرسیدم چی ممکنه بشه؟ هیچ. آدم وقتی زنده است هیچ چیش نمیشه. فقط مرگ. فقط ممکنه بمیره. منم خندید و گفت خوبه که هنوز رویت رو حفظ کردی. درسته، اما الان یه خونریزی 2 سانتی متری توی مغزت داری. اگه فردا توانایی تکلم داشته باشی نشونه خوبیه. بهم گفت باید برای همه چی آماده باشم. اگه فردا بتونم حرف بزنم نشونه خوبیه. هنوز خوب یادمه. اون شب تمام زندگیمو با خودم مرور کردم. اون لحظات بود که منو متحمل کرد. همونجور که بهت گفتم، گمونم از اون لحظه به بعد بخشش برام جدیتر شد. چون قبلش اینطوری نبودم. از اون لحظه کم کم زندگی رو از یه زاویه جدیدتر دیدم. اون لحظه برام یه نقطه عطف بود. به فکر خدافظی از فوتبال نیفتادی؟ نگفتی دیگه با بسه. من که تا یه قدمی مرگ رفتم. On the verge of dying.
نقطه عطف بامزه‌ای بود، چون این حقیقت ماجرا است، چون محبتی که مردم بهم کردن خیلی چشمگیر بود. همه بازیکن‌ها جمع شدن اومدن بیمارستان. روز قبل بازی بود، همه بازیکن‌ها اومدن ملاقاتم و بهم قول دادن بازی رو میبریم. گفتن با تمام وجود میریم که ببریم و اتفاقا بازی رو 4-2 هم بردن. و اما طرفدارا، یه روز بعد تو ورزشگاه ماسک شبیه چهره منو رو صورتشون گذاشته بودن. انقدر ازشون انرژی گرفتم که بعد از اینکه از بیمارستان مرخص شدم پیش خودم گفتم باید این تیمو از سقوط نجات بدم. همین کارو هم کردیم. بعد از چندین نتیجه خوب فصل و وسط توی جدول تموم کردیم. خدا رو شکر مردم انرژی زیادی بهم دادن و منم گفتم نباید این مردم رو ناامید کنم. اونجا بود که فهمیدم دلیل وجود من خودم نیستم، بقیه‌ن. دلیل وجودی هر آدمی خودش نیست، بقیه‌ن. این چیزیه که یک لیدر باید بدونه. میخوام حرفی بزنم که از ته دلم بهش معتقدم. یه لیدر نباید به فکر خودش باشه، باید به فکر بقیه باشه. مثلا من مربی باید به فکر بازیکنام باشم. اگه عضو خانواده هستی، باید به فکر خانوادت باشی. اگه از سران دولت هستی، باید به فکر نیازهای مردم باشی. مسئله فقط تو نیستی. این که من چی کار میتونم بکنم که بقیه خوشبخت بشن، این درسی بود که از اون تجربه گرفتم. پس فکر کنم از اتو متنفری، چون همه چیز از خشمت از اون شروع شد. نه، ازش متنفر نیستم. اصلا من از هیچ کس متنفر نیستم. میفهمم که همه با هم فرق داریم. این چیزیه که بهش رسیدم. البته کسایی هستن که دوست داریم بیشتر باهاشون وقت بگذرونیم، اما اتو توی اینتر بازی کنم. هم اینتر هم چلسی. آره، تو اینتر و چلسی بازی کنم بود. اون بود که از نفوذش استفاده کرد و به رئیس باشگاه گفت منو بیاره. به رئیس باشگاه گفت اگه میخوایم به جایی برسیم باید اینو بیاریم. من به خاطر اون به باشگاه اومدم، اما اینجا قضیه یکم فرق داشت. وقتی که من دستیار بودم و اون بازیکن، رابطه خیلی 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 خوبی داشتیم. تفاوت ماجرا اینجاست که وقتی سرمربیش بودم احتمالا تصور میکرد چون اون باعث شده من به باشگاه بیام، حالا من باید باب میل اون تصمیم میگیرم. اما اینطور نشد. اتفاقا توی اون برد 4-2 هم گل زد. آره، گل زد. اتو آدم با نفوذیه. هر موقع چیزی لازم داشتم به کمکم میامد. اگه لازم بود که با یه پرواز خودمو به بیمارستان برسونم، جت شخصیشو در اختیارم میذاشت. هیچ نفرتی ازش ندارم. درسته مشکلاتی داشتیم، اما اصلا ازش متنفر نیستم. Obviously that we had some issues but no. We're talking about Samuel Eto'o. حالا که بحث ساموئل اتو شد، یادم یه بار تو چلسی یه گل زد و وانمود کرد که پیره مرده. از اون شادی گلای بیادموندنی بود که حسابی من باهاش حال کردم. آره، اینجوری به حرفش واکنش نشون داد. مورینیو درباره سن اتو و پیر شدنش صحبت کرده بود. بعد اونم بعد گلش اینجوری خوشحالی کرد که بگه آره من پیرم ولی هنوز گل میزنم. ساکت اعلامی مربی وقت هوادار گفته بود که با یه مش پیرزنم اینا رو میبرم، یه همچین چیزی. مرداد رضایی تون بازی گل زد و دقیقا همون شادی گل کرد، گفت ما همون پیرزنایی هستیم که به شما گل میزنیم. مورینیو متخصص این بود که از یه جملات محرکی استفاده کنه تا بهترین بازی رو از بازیکناش بگیره. یه مربی میتونه با بازیکنای خودش هم این کارو بکنه. یه جورایی یه تشر بهشون بزنه تا بهترین بازی رو ازشون بگیره. یه کاری کرد که اتو بگه حالا بهت نشون میدم. یه وقتایی همچین نیتی پشت حرفاش بود. اما کار مربی کمی فرق داره. اگه اینطوری درباره حریفت حرف بزنی ممکنه انرژی بگیرن و بخوان جلوی تو خودی نشون بدن. در این مورد هم چنین اتفاقی افتاد. قبل از ایران تو عربستان و کره جنوبی هم مربیگری کردی. ما تو ایران همیشه میگیم ما کلی استعداد داریم و ایران با 80 میلیون جمعیت پر از نوجوان و بچه‌هایی که میتونن ستاره بشن، اما به خاطر امکانات کم و زیرساخت‌های نامناسب این اتفاق نمیفته. با این گزاره هم موافقی؟ خب زیرساخت خیلی مهمه. و تو ایران نقص زیرساخت داریم.
فوتبال حرفه‌ای همه چیز نیست. آموزش بازیکن‌های جوان هم مهمه. این بازیکن‌ها بین 6 تا 18 سالگی چیکار می‌کنن؟ بیشترشون فقط فوتبال بازی می‌کنن. اما کجا فوتبال بازی می‌کنن؟ چه امکاناتی رو می‌تونیم براشون فراهم کنیم؟ چه الگویی رو می‌تونیم پیش روشون بذاریم که وقتی تبدیل به نسل جدید میشن، کل کشور و ذهنیتش رو متحول کنن و افکار جدیدی بیارن؟ اگه کیفیت در اختیارشون نباشه چطور می‌خوان این کارو بکنن؟ And if you ask if Iran was supposed to be اگه بپرسی ایران یک کشور جهان سومیه یا نه، به نظرم نه، نیست. توی ایران آدمای باهوش زیادی دارید، منابع زیادی دارید، فقط هم همینا نیست. دسترسی به آموزش عالی راحته، آدمای کاربلد زیادی دارید، دانشگاه های خوبی دارید، آدمای تحصیل کرده و متخصص بسیاری دارید. برای اینکه از هر نظر پیشرفت کنید شما همه چیز دارید. ایران واقعا کشور فوق العاده ایه. تو این دو سالی که ایران بودی به بازیکنی برخوردی که استعدادش واقعا در سطح جهانی باشه؟ خب فکر کنم چند تا بازیکن دیدم که میتونن چنین پتانسیلی داشته باشن. یکی از این بازیکنها که هنوز میتونه استعدادش رو شکوفا کنه حسین نژاده. جواد حسین نژاد؟ بله، میتونه به این سطح برسه. برای تبدیل شدن به یه بازیکن تراز جهانی اول باید آموزش حرفه‌ای مناسب در اختیارت باشه. دوم اینکه باید بدونه از بعد انسانی چه تأثیری میتونه داشته باشه. باید بدونه بازی کردن توی یک کشور دیگه چه معنی داره. ذهنیتش درست باشه. آره، اینکه بری به یک کشور دیگه و با آدمای متفاوت همکاری کنی. زبان، باید بدونی چطور با بقیه فرهنگا ارتباط برقرار کنی. آیا لازمه زبانی جز فارسی یاد بگیرم؟ امکانشو دارم زبانی جز فارسی یاد بگیرم؟ کارهای زیادی هست که میشه انجام داد. ایران استعدادهای جوان زیادی داره. من بازیکنای جوانی رو میبینم که 17 18 سالشونه. واقعا مستعدن. فرق زیادی با استعدادایی که توی رئال مادرید و چلسی و اینتر میدیدم ندارن. جوانایی که بعدتر بازیکنای بزرگی شدن. خودت تشویقشون میکنی که زبان یاد بگیرن؟ مثلا چند تا از بازیکن خودت تو سپاهان انگلیسی بلدن؟ خب نمیتونم بگم که تشویقشون میکنم که برن زبان یاد بگیرن، چون فکر نمیکنم این وظیفه من باشه. کار من یه چیز دیگه است، ولی سعی میکنم متوجهشون کنم که هر رویایی دارن رسیدن بهش ممکنه. برای رسیدن به خواستت یه سری مهارت ها لازمه. اگه میخوای بری روسیه باید روسی یاد بگیری، یا یه زبون مشترک که بهت کمک کنه توی فوتبال اروپا راحت تر باشی. همه این بچه هایی که دوست دارن به تیم ملی برسن باید بدونن حتی وقتی با تیم ملی به جای میرن تک تکشون مثل یه پلن. یه پل بین کشور خودشون و کشوری که باهاش بازی دارن. این پل مایه اتصاله، مایه جدایی نیست. با هم بازی میکنیم چون دوست داریم به هم وصل بشیم، وگرنه اصلا چه دلیلی وجود داره که ما با هم فوتبال بازی کنیم؟ اینم از اون جمله‌های فلسفیت بود. بازیکن‌ها پل اتصالن، نه پل انفصال. دقیقاً. کار هیچ پلی جدایی انداختن نیست. جوزف، فصل دوم تو سپاهان تیم تو خیلی عوض شد. رضا اسدی اومد، نیازمند، شکاری، کاوه، عیسی، پهلوان. ستاره زیادی جذب کردید. اما یه دفعه قانونی ابدا شد به اسم سقف قرارداد. صادقانه بگم، تیم شما یکی از چندین باشگاهی بود که این قانون زیر پا گذاشت. اولش اصلا میدونستی همچین قانونی وجود داره؟ نه، راستش از قانون سقف قرارداد خبر نداشتم. بعدش بهم گفتن یه ماه قبل از پایان فصل قبل همچین قانونی گذاشته شده. من از قوانین فوتبال بی خبر نیستم، چون یه مدت توی لیسبون توی فدراسیون فوتبال بودم. وقتی یه قانون جدید میخواد گذاشته بشه باید یه مدت زمان بذارن که همه باشگاه‌ها تفهیم بشن قانون عوض شده و یه سال فرصت دارن که خودشونو تطبیق بدن. بله، میشه قانون رو در لحظه اجرا کرد، اما نباید ماه به ماه قوانین رو تغییر داد. آدما باید وضعیت دستشون بیاد و بدونن باید چیکار کنن. خیلی از قراردادهای ما برمیگرده به قبل. اما حتی اگه این قانون رو درک کنم نمیتونم باهاش کنار بیام. و فصل استثنایی شروع کردی. 10 برد در 11 بازی اول. 10 wins in 11 games. بازیاتون رو یکی بعد از دیگری و قاطعانه می بردید. تمام کارشناسا متفق القول سپاهان رو مدعی اصلی می دونستن. اما یه دفعه همه چی از هم پاشید. Everything fell apart for you. First of all, اولش 4 امتیاز از تیمتون کم شد و بعد نوبت بازی الاتحاد شد. اونم یه مشکل دیگه.
آره اونم یه مشکل دیگه. آره اون بازی رو باختیم. خودت کی فهمیدی بازی قراره کنسل بشه؟ I only realized in the moment. همون موقع فهمیدم. بازیکن‌ها آماده بودن برن تو زمین. گرم کرده بودن و می‌خواستن وارد زمین بشن. یهو گفتن فعلا نمیشه بریم تو. باید صبر کنیم. باید صبر کنیم. ولی واسه چی صبر کنیم؟ یه دفعه گفتن الاتحاد داره ورزشگاه رو ترک می‌کنه و ما هم باید برگردیم. هیچکس درست نفهمید قضیه چیه. آخر سر هم بهمون گفتن به خاطر مسائل سیاسی این اتفاق افتاده. بعدش هم تیمت به یه بحران تمام عیار فرو رفت. 4 امتیاز رو بهتون برگردوندن اما 6 تا از ستاره‌هاتون محروم شدن. آره درسته. اگه بخوام خیلی بهش بپردازم اینم یکی از اون چیزهایی بود که اون موقع خیلی نفهمیدمش. از اون اتفاقایی بود که باعث شد پیش خودم بگم من اصلا اینجا چی کار میکنم. اصلا درکش نکردم. من قوانین بازی جوانمردانه رو میدونم اما این قوانین منصفانه نبودن. اولش بدون اطلاع قبلی قانون سقف قرارداد رو گذاشتن که اصلا برام قابل درک نبود. اون موقع اصلا برام قابل درک نبود. به نظرم یکی از مشکلات اون تیم این بود که مثلا شهریار مغانلو آقای گل فصل قبلتون بود اما بعد از ماجرای سقف قرارداد و خب علنی شدن قرارداد بازیکن‌ها فهمید مثلا عیسی آلکثیر داره دو برابرش پول میگیره. به نظرم اون انسجام تیمیتون از بین رفت. درسته؟ بله درسته. موافقم. نمیدونم چرا اصلا قرارداد علنی شد. ولی واقعا علنی شدن. بله و باعث شد حس بی‌عدالتی توی تیم به وجود بیاد. اتحاد تیم از بین رفت. یه بازیکن میگه فلان همبازیم داره بیشتر پول میگیره ولی کمتر بازی میکنه. من دارم بازی میکنم ولی اون بیشتر پول میگیره. احسان پهلوا فلان قد پول میگیره ولی رو نیمکته. من هر بازی فیکسم ولی قراردادم کمتره. دقیقاً همچین اتفاقی افتاد. نمیدونم چطوری اینطوری شد. کی باعث شد که اصلا یه همچین اتفاقی بیفته؟ به هر دلیلی احساس میکردم که حس اعتماد توی تیم از بین رفت. بعضی بازیکن‌ها تصور کردن من در حقشون بی‌انصافی کردم. خیال میکردن من تو تعیین رقم قرارداد خودشون و بقیه نقشی داشتم. اما خب اون موقع من اصلا نقش مستقیمی تو اینجور مسائل نداشتم. اینا مشکلاتی بودن که به نظرم مدیریت باشگاه حلش کرد. یه بار دیگه با مداخله اون 3 نفر باشگاه وارد مسیر دیگه ای شد. همیشه چالش های جدیدی سر راه ما هستن و مهمه که حواسمون بهشون باشه. واسه همینه که به نظرم به صلاح فوتباله که آدم های حرفه‌ای و متخصص در سلسله مراتب باشگاه مسئولیت داشته باشن. ما نیاز به باشگاه های حرفه‌ای تر با ساختار حرفه‌ای تر داریم. اصلا منطق سقف قرارداد چیه؟ من که نمیفهمم. معنی و منطقشو نمیفهمم. فکر کن خودت تو ایران یه شرکت داری، یه شرکت فولاد. بهت بگن آقا نمیتونی بیشتر از 10 میلیارد هزینه کنی. اما ارزش تولید تو 20 میلیارده و تو میخوای شرکتت رو توسعه بدی. یا توی فوتبال میخوای باشگاه تو توسعه بدی. میخوای بازیکنهای بهتری جذب کنی و قهرمان بشی. اما نمیتونی. با این وضع چطور میشه با الهلال رقابت کرد؟ چطور میشه با تیمای اماراتی رقابت کرد؟ مثلا ما الان قراره با شباب الاهلی بازی کنیم. سردار آزمون داره تقریبا اندازه کل سقف قرارداد ما دستمزد میگیره. یک بازی کن. با این شرایط چطور میشه توی تورنمنت های بین المللی رقابت کرد؟ به نظرم فدراسیون فوتبال باید به فکر این مسائل هم باشه. فوتبال ایران باید یه بازار مالی داشته باشه. مثلا حسین نژاد بازیکن ماست. بله میتونه بره پرسپولیس. ولی پرسپولیس باید 5 میلیون براش پول بده. چرا نمیتونن این پولو بدن؟ اگه من میخوام یه بازیکن از آلومینیوم یا مثل رفسنجان بگیرم باید ارزشش رو پرداخت کنم. اگه این کارو بکنیم یه سیستم اقتصادی توی فوتبال خلق میکنیم. یه بازار به وجود میاد و از قبلش ارزش توی فوتبال تولید میشه. هر باشگاهی متناسب با کیفیتش پیشرفت میکنه. تشویق میشن توی آکادمی سرمایه گذاری کنن و به بازیکنه جوون میدون بدن که بفروشنشون. باید همچین سازوکاری فراهم بشه. اما توی ایران این بازار رو نداریم. مثلا اگه وسط فصل یه بازیکن رو بخوای، اگه آلومینیوم یا شمس آذر یا هر باشگاهی یه بازیکن رو بخواد، صبر میکنه تا قراردادش تموم بشه که بازیکن
رو بگیره، ولی لازم نیست منتظر بمونن. اگه میخواینش میتونید ارزشش رو پرداخت کنید. اگه سپاهان هم یه بازیکن از این تیم‌ها میخواد، مبلغش رو پرداخت میکنه. این یه چرخه خلق میکنه که پول توش وجود داره. پس با قانون سقف قرارداد مخالفی؟ منم باهات هم نظرم. برگردیم به اون دوران بحرانی. تو آخرین بازی نیم فصل فکر کنم به اولین بار بود که یه جوزه مورایس بد اخلاق و پرخاشگر رو دیدی. این اولین باری بود که فکر کنم داوران نبخشیدی. فکر کنم تمام تصمیمات داوری اون بازی علیهتون بود. بعضی وقتا زنجیره ای از اتفاقات باعث میشه اینجوری رفتار کنی. بازیتون با شمس‌آذر بود. آره یادمه، با شمس‌آذر بازی داشتیم، اما فقط به خاطر بازی شمس‌آذر نبود. قبلش گلگوهر بود، قبلش یه بازی دیگه بود، قبلش کارتای زرد و قرمز بازی آلومینیوم بود و دنباله ای از اتفاقات بود که باعث شد همچین احساسی بهم دست بده و تعاملم تموم بشه. ولی آخه واقعا دیگه بیش از حد بود. اصلا درک نمی کردم. خیلی بیش از حد بود. توی اون مقطع به فکر کنارگیری هم افتادی؟ آره درسته. آدم نمیتونه فرداشو پیش بینی کنه و هر روز ممکنه وضعیت تغییر کنه، اما در آینده برای شرایط مختلف آمادم. ولی با سپاهان قرارداد دارم و به تعهداتم پایبندم، اما اگه احساس کنم دیگه کمکی ازم ساخته نیست، اگه احساس کنم با این شرایط کار کردن برام سخت شد و نمیتونم کمکی کنم، مثل حسی که در اون مقطع داشتم و کار برام سخت شده بود، حس میکردم شاید بهتره کس دیگه این مسئولیت تیمو بپذیره، چون از نظر ذهنی آمادگی ادامه کار با مشتریتون نداشتم. تو یکی از نشستای مطبوعاتیت نگران درس کردن خبرهای تیم بودی. قضیه واقعا همین بود؟ راستش دقیقا یادم نمیاد. بذار دقیق‌ترش رو برات بخونم. بعد برد سه هیچیتون جلوی شمس‌آذر گفتی فقط دلم میخواد بدونم کیه که اطلاعات تیم ما رو درز میده. تو نشست خبری گفتی. آها فکر کنم ترکیب اصلیمون لو رفته بود. آره ترکیب اصلیتون لو رفته بود. آره وقتی ترکیب اصلی تیم قبل اینکه بقیه بدونن سر از رسانه ها در بیاره، یعنی یه نفر داره اطلاعات تیم رو به مطبوعات درز میده. جالبه بدونم کار کیه، ولی تهش هم متوجه نشدم کی بوده، اما دوست داشتم باشگاه بدونه که مهم این اطلاعات محرمانه نگه داشته بشه. یکی از بازیکن‌ها بود که اطلاعاتو لو داده بود؟ نمیدونم، واقعا نمیدونم. احتمالاً رسانه‌ها یه منابعی توی تیم دارن. جلوی الهلال به نظرم هر دو بازی خوب کار کردید، اما شایعاتی بود که دیگه انگیزت رو از دست دادی و بعض از منتقدات هم میگفتن عمدن میخوای کاری کنی که اخراج بشی. واقعا اینطوری بود؟ نه محال اینطور فریبکارانه رفتار کنم. اگه عمدن کاری کنید که اخراج بشید یعنی فریبکاری. اگه بخوام از تیم برم به همه میگم دیگه نمیخوام اینجا بمونم. این رویه کار منه، اما هرگز نمیام به تیم صدمه بزنم تا بقیه بفهمن میخوام باشگاه رو ترک کنم. قبل از اینکه بریم سراغ پایان خوش فصلتون، منتقداتون یه چیز دیگه هم میگفتن و به کیفیت بازیکن خارجی که جذب کردی انتقاد داشتن. درسته. مثلا آخرینشون عیسی عباس بود، یا حتی اینکه بود ایگور کاتاتو یا کاتاتاو. بازیکنان خارجی که خریدی حسابی سوژه انتقادا بودن، همشون با تایید تو جذب شدن یا گزینه‌های باشگاه بودن. خودت تو جذبشون اعمال نظر کردی؟ منم بر اساس شرایط و امکانات باشگاه نظر میدم. اگه باشگاه بهم بگه اینقدر بودجه داریم، من عادت ندارم بی دلیل پول خرج کنم. به این چیزا فکر میکنم. از اون اول همیشه میگفتم اولویت من ثباته و نمیخوام وسط فصل تغییرات زیادی داشته باشیم، چون در اون صورت چیزی به تیم اضافه نمیشه. اما گاهی اختلاف عقیده هایی وجود داره و باید به نظر اکثریت داخل باشگاه تن بدیم. برای همین نمیتونم بگم تصمیم من نبود. تصمیم من هم بود. هر بازیکنی که جذب کردیم نسبت به انتظاری که ازش داشتیم کیفیت لازم رو داشت، اما نکته اینه که اونا هم انسانن. وقتی موقع ورودشون و حتی قبل از اون، وقتی هنوز هواپیماشون به زمین نشسته، ازشون انتقاد میشه، اونم به دلایلی که قابل درک نیست،
گاهی به نظرم گاهی بین این ایجنت و اون ایجنت که نظرشون روی فلان بازیکن بوده دعوا بالا میگیره. میگن اگه بازیکن منو نگیرن منم از نفوذم استفاده میکنم که فلانی و بیساری رو بدنام کنم. یه جوی دور بازیکن ایجاد میکنن که سخت تر بتونه فوتبالش رو بازی کنه. اما این بازیکن‌ها در حد مبلغی که براشون هزینه شد کیفیت داشتن. اگه بازیکن سطح بالاتری میخواید باید بیشتر از اینها براش پول خرج کنید. اون وقت سقف قرارداد جلوتونو میگیره. به نظرم بازیکنایی که جذب کردیم همه با کیفیت بودن. آیا کیفیتشون در حد انتظار همه بود؟ احتمالاً نه. چون زمان کافی نداشتن که خودشونو نشون بدن. مثلا به نظرت عملکرد عیسی عباس و کاتاتو جای دفاع داره؟ چند تا بازیکن دیگه هم بودن. What is the difference between فرق بین احسان پهلوان و عیسی عباس چیه؟ احسان پهلوان و عیسی عباس خب هیچ کدومشون در حد و اندازه سپاهان بازی نکردن. دقیقاً. یکیشون ایرانیه، یکیشون خارجیه. میدونستی قیمت یکیشون نصف قیمت اون یکیه؟ فکر کنم احسان پهلوان گرونتر باشه. آره مثلا. ولی خب عموم مردم اغلب به این چیزا توجه نمی کنن. اینو نمی دونن و تصور می کنن. ولی خب جوزه، وقتی یه بازیکن خارجی به تیمت میاری توقع طرفدارا و رسانه ها فرق داره با بازیکنی که قبلا تو ایران بازی کرده. آره ولی بعضی وقتا کاری نمیشه کرد. مثلا فکر کنم من از کیفیت فنی یه بازیکن ایرانی خوشم میاد. خودم ایرانی نیستم اما تصور میکنم استعداد و کیفیت بالای اینجاست. لازم نیست محض اینکه بازیکن خارجی داشته باشیم از خارج بازیکن بیاریم. لازم نیست الکی بازیکن خارجی بگیریم. پارسال تنها بازیکن خارجی که من آوردم دابو بود که بازیکن خوبی هم بود. بعدش هم عیسی عباس، اگرچه که من رغبت نداشتم بازیکن خارجی بگیریم. پس عیسی عباس انتخاب تو نبود؟ نه مسئله انتخاب نیست، مسئله جذب بازیکن خارجیه. من نمیخواستم بازیکن خارجی بگیرم چون نیازی نداشتیم. همه میگفتن اینو بگیرید، اونو بگیرید، یه مهاجم بگیرید و از اینجور صحبت ها. ولی فصل برامون خیلی سخت پیش رفت چون انواع اتفاق افتاد. اما حرفم اینه که توی ایرانم بازیکن با کیفیت هست. اینطور نیستش که ما مجبور باشیم حتما بازیکن خارجی بگیریم. مثال میزنم، یه قانون دیگه هم هست که من اصلا نمیدونستم. اگه یه بازیکن خارجی جذب کنی و بهش بازی ندی، سهمیه یه خارجی تو از دست میدی. آخه چرا باید مجبور باشی بهش بازی بدی؟ اگه این بازیکن خارجی فلان قدر بازی نکنه، سهمیه بازیکن خارجیت میسوزه. اما اگه من یه بازیکن ایرانی داشته باشم که بهتر بازی میکنه، چرا نباید به ایرانی بازی بدم؟ چرا باید به بازیکن خارجی میدون بدم؟ میدونی چی میگم؟ همه ما مساویم. تعدادی بازیکن در اختیار ماست و بر اساس زحمت و کیفیتشون بهشون بازی میدست. یه قانونایی هست که باید منطقش رو توضیح بدن. چرا ما همچین قانونی داریم؟ بازیکن خارجی هم فوتبالیسته. الان مثلا توی اروپا چه قانونی هست؟ به نظرم فوتبال ایران هم باید به همون سمت بره. بازیکنی که توی اسپانیا یا ایتالیا بازی میکنه، چه اسپانیایی باشه، چه ایتالیایی، چه فرانسوی، چه بلژیکی یا پرتغالی، بدون اینکه خارجی به حساب بیان تو هر کدوم از این لیگا بازی میکنن. یه باشگاه به رقابت‌های اروپایی میره، از مجموع 20 تا بازیکن فقط یکی دو تاشون مال همون کشورن. اینجا توی لیگ قهرمانان آسیای خودمون فقط 2-3 تا سهمیه داریم و حالا اینجا همین سهمیه رو هم کاهش میدن. الان مثلا توی عربستان میتونید هر چند تا بازیکن خارجی که میخواید استفاده کنید. خارجی و داخلی نداره. اما تو ایران براش محدودیت گذاشتن. الان باید با کشوری رقابت کنیم که باشگاهش میتونه مثلا 10 تا بازیکن خارجی داشته باشه. ببینم در آینده چطوری میشه با این وضعیت رقابت کرد. شاید دلیلش این بوده که خیلی از خارجی هایی که به فوتبال ما اومدن اصلا بازی نکردن، فقط یا پولی گرفتن و برگشتن به کشورشون. من توی انگلیس هم کار کردم، اونجا هم برای جذب بازیکن خارجی یه معیاری دارن. تو 70% بازی تیم ملی کشورش بازی کرده باشه. دقیقاً. باید بازیکن ها ملی پوش باشن. ایران هم قوانینی داره که کم و بیش همینن. کم و بیش مثلا اگه یه بازیکن تو دست دوم فلان کشور بازی کنه یا بازیکن دست اول بلغارستان یا مجارستان باشه، اگه برای یکی از 6 تیم برتر کشور بازی نکنه تو ایران جواز کار نمیگیره. حتی اگه بازیکن معرکه‌ای باشه. توی پرتغال اگه یه بازیکن محشر توی دست دو بازی کنه نمیتونید به ایران بیاریدش. حتی اگه با استعداد باشه.
آره هر چقدر با استعداد باشه مجوز نداره چون توی دست دوم بازی میکرده. اما خیلی از بازیکنهای آکادمی بنفیکا توی دست دوم بازی میکنن. یه سال بعد به لیگای معتبر و تیم ملی کشورشون میرسن ولی حق ندارن توی ایران بازی کنن. این بازیکن نمیتونه بیاد ایران بازی کنه اگرچه که کیفیت کافی رو داره ولی نمیتونه. بازیکنایی که به ایران میان گاهی بازیکنای گرونی نیستن. ممکنه از یه بازیکن اسم و رسمدار و مثلا 34 ساله ایرانی ارزان‌تر باشن. با قوانینی که اینجا داریم اگه الان به کریستیانو رونالدو زنگ بزنم و دعوتش کنم بیاد ایران، چون اون الان بیشتر از 38 سال سنشه و بگه خیلی خوب جوزه حاضرم به تیمت بیام و فقط باید قرارداد بالای 3 سال با هم دیگه ببندیم، نمیتونه بیاد. کریستیانو رونالدو نمیتونه بیاد ایران چون اگه از یه حدی مسن‌تر باشی فقط میشه قرارداد 1 ساله باهات بست. آیا قانون هیچ تفاوت و استثنایی قائل میشه؟ خیلی چیزا هست که باید دربارشون حرف بزنیم و به جمع‌بندی برسیم که چی برای فوتبال ایران مناسب تره، چی به فوتبال ایران کمک میکنه که پیشرفت کنه. به نظرم اینجور قوانین چاره ساز نیستن. این فصل ببخشید یه قانون دیگه هم هست که دربارش حرف نزدم. قانون بازیکنای جوان، درباره بازیکنای جوان آکادمی. ما تو استفاده از بازیکنای آکادمی محدودیت داریم. فصل قبل یادم یه مقطع خیلی بازیکن نداشتیم، چند تا بازیکن 16 17 18 سالی آکادمی رو آوردیم، نمیدونم 6 تا یا 7 تا، اما حداقل از 6 تاشون توی لیگ استفاده کردیم. چند تا بازیکن زیر 18 و زیر 19 سال دیگه هم بودن که کیفیت بالایی داشتن و می‌خواستیم با دادن فرصت بازی برای تیم بزرگسالان بهشون پاداش بدیم. اصلا حق نداشتیم اسمشون رو ثبت کنیم. چرا؟ چون به سقف تعداد مجاز بازیکنهای جوان رسیده بودیم، یعنی فقط 6 نفر. این بازیکن 17-18 ساله، این محدودیت واسه چیه؟ مگه نمیخوایم بازیکنهای جوان وارد فوتبال حرفه‌ای بشن؟ باید قوانینی وضع کنیم که به باشگاه‌ها اجازه بده راحت از اینجور بازیکنها استفاده کنن، نه اینکه قانون دست و بال ما رو ببنده. یه مقطعی از فصل بود که یه هافک و دو مدافعمون غایب بودن و اصلا مهاجم نداشتیم. مهاجمی که توی تیم زیر 16 سالمون بود خیلی بازیکن خوبی بود. اگه میخواستم ازش استفاده کنم اصلا اجازه نداشتم چون قوانین ما رو محدود کرده بود. دستمون رو بسته بود و این محدودیت کارمون رو سخت میکرد. اما فصل براتون پایان خوشی داشت. بالاخره با سپاهان قهرمان جام حذفی شدید. سپاهان اتلاس. ببین قهرمانی همیشه شیرینه، همیشه حس خوبی داره چون هدف هر باشگاهی موفقیته و قهرمانی یعنی موفقیت. البته ما دوست داشتیم قهرمان لیگ بشیم، هدفمون همیشه قهرمانی لیگه، ولی خب توی جام حذفی هم حاضر بودیم و دلمون میخواست اونجا هم برنده بشیم. اگر توی سوپر کاپ حاضر باشید دوست دارید اونو هم ببرید. اگر توی لیگ قهرمانان شرکت کنید هم دوست دارید لیگ قهرمانان رو ببرید. نکته اینه که با توجه به شرایط باشگاه و اتفاقاتی که در طول فصل میفته چقدر امکان قهرمانی دارید. باشگاه باید حرفه‌ای باشه، باید دنبال پیشرفت باشه، باید انقدر رشد کنه که در حد قهرمانی لیگ بشه. ربطی به تصمیمات داور و تصمیمات فلان کس نداره. فرقی نداره یه باشگاه چقدر با نفوذه. این مسائل در تمام کشورها وجود داره. اما دوست داریم یه لیگ منصفانه و حرفه‌ای داشته باشیم که قوانین به نفع باشگاه‌ها باشن، نه در خدمت برخی باشگاه‌ها، تمام باشگاه‌ها. به نظرت میتونی در سومین تلاشت قهرمان لیگ بشی؟ من همیشه فکر میکنم میتونم همه جام رو ببرم. اینکه آخرش قهرمان میشم یا نه نمیدونم، ولی خب البته که فکر میکنم میتونم. هر کاری بتونم انجام میدم، تمام توانمو میذارم، ولی خب همه چی به من بستگی نداره. به بازیکنها هم بستگی داره، به باشگاه بستگی داره، به قضاوتها در بعضی لحظات به خصوص بستگی داره، به سازماندهی لیگ بستگی داره، به وضعیت کشور. من فقط یه بخش کوچیک از این معادلم و قهرمانی لیگ فقط به من بستگی نداره. همینه که بعضی باشگاه میتونن بیشتر از بقیه قهرمان لیگ بشن. مثلا آخرین باری که سپاهان قهرمان لیگ شد کی بود؟ 10 سال پیش. ولی پرسپولیس کی قهرمان شد؟ همین فصل قبل. فصل قبل استقلال چی؟ استقلال همونم 4 سال پیش قهرمان شد، یا نه 3 سال پیش.
خب سه سال. آره استقلال سه سال پیش بود. در طول این سالها پرسپولیس و استقلال بیشتر قهرمان شدن. سپاهان شاید هر 10 سال یه بار قهرمان شه. الان 10-11 سال میگذره اما بعضی باشگاه ها بیشتر میتونن قهرمان بشن. ولی سپاهان یوز مورایس رو آورده که قهرمان لیگ بشه. درسته، اما به قول تو من یوز مورایسم، پسر خدا، خود خدا که نیستم. It is in Alfredo Di Stefano. Before. Now I know exactly. Yes. It was the training before the final. The training before the final. Yes. اصلا من خودم انتظار نداشتم راستش که منی که اجازه ندارم برم فوتبال ببینم، اصلا چرا باید فوشش رو من بخورم؟ سبزی پلو. نه. سبزی پلو. آرشته بادام جون. فوش بادام جون خو؟ There are some kind of. Ha ha ha!